سلام، خیلی خوش اومدیم به موجی تاک. امروز میخوایم در مورد 16 تا قانونی که باعث ایجاد قدرت روانی و ذهنی در شما میشه صحبت بکنیم. اگر که دوست داری همراه شو. Welcome to موجی تاک. خلاصه ویدیو: قانون اول، تو کارت فرد برجسته‌ای بشو. 2. نیتت رو مخفی کن. 3. از بحث کردن دوری کن و به جاش عمل کن. 4. به کلماتت توجه کن. 5. اعتماد به نفست رو پرورش بده. 6. دشمنانت رو استخدام کن. 7. بدون که آدم‌ها خودخواه هستند. 8. از تعهدات غیر ضروری اجتناب کن. این ویدیو ادامه داره. 8 تا قانون از 16 تا قانون توی این ویدیو بهش اشاره شده. اگه علاقه‌مند به دونستن کل 16 تا قانون هستید، 8 تا قانون مابقی رو که تو ویدیوهای دیگه‌ای تو کانالم به عنوان بخش دوم این ویدیو بهش اشاره شده رو میتونید مشاهده کنید. امروز می‌خوایم درباره 16 تا قانون روانشناختی ذهنی و روانی صحبت بکنیم. قانون اول، کار خوب ناشناخته باقی میمونه. آدم‌های موفق آدم‌هایی هستند که نه تنها خیلی خوب کار میکنن بلکه برجسته میشن. شما اگه برجسته نشید توی اون کاری که دارین انجام میدید و بقیه آدما نشناسنتون، گم میشین به مرور زمان. به همین خاطر آدم‌های موفق آدمایی هستن که لیدرطور عمل میکنن و از هر فرصتی خودشونو برای اثبات خودشون استفاده میکنن. قانون شماره دوم، hide your intention، یعنی اینکه اون قصد درونی خودتون رو مخفی نگه دارین. فرض کنین که میخواین برین یه ماشینی بخرین و فروشنده خیلی داره درباره ماشین صحبت میکنه و شما خیلی علاقه‌مند به خرید اون ماشین هستین. اگر فروشنده متوجه این مسئله بشه که شما چقدر اون ماشین رو دوست دارین و دوست دارین که اون ماشین رو داشته باشین، این باعث میشه که بخواد اون ماشین رو به قیمت بالاتری به شما بفروشه. حالا شرایط تصور بکنید که شما دقیقاً رفتین همون ماشین رو میخواین بخرید، خیلی هم ماشین رو دوستش دارین، منتها این بار میان خودتون رو کنترل میکنین و اینجور نشون میدین که انگار براتون هیچ فرقی نمیکنه. حالا شد نشد. در این صورت این فروشنده هستش که این بار داره تلاش میکنه که اون ماشین رو به شما بفروشه. پس نتیجه‌ای که میگیریم اینه که اگر میخواین که پیروز میدون باشین، نیت خودتون رو مخفی نگه دارین. در این صورت هستش که شما برگ برنده دست شماست و شما میتونید تصمیم گیرنده نهایی باشین. یعنی یه سری اطلاعات کلی رو به آدم‌ها بدید ولی در همون حد باقی بمونه. لازم نیستش که نیت و قصد و غرض نهان شما رو و درونی شما رو هم برای کارهاتون بدونن. همین که یه سری اطلاعات کافی رو در مورد یه سری چیزی به آدم‌ها بدید کفایت میکنه و اوکی هست. نکته سوم، actions over arguments. شما میتونید تا هر وقتی که دلتون خواست بحث بکنید با آدم‌ها، اما این نکته رو مد نظرتون داشته باشید که زمان و انرژی خودتون رو برای بحث کردن با آدم‌ها تلفش نکنید و در صورت مقابل سعی بکنید که حقو به طرف مقابل بدید و اصلا اجازه بدید که اون فرد برنده اون بحث باشه و به خیال خودش تصور بکنه که داره اون بحث رو میبره. اگر کسی میخواد بحث کنه، بذارید بحث بکنه. اگر کسی میخواد حالت دفاعی بگیره توی یک شرایط بحثی یا یک دعوا و مذاکره، بذارید حالت دفاعی بگیره. شما نفس خودتون رو برای خودتون نگه دارین. در واقع شرکت کردن توی خیلی از بحثا بیهوده است و بهتره که ما اصلا اجتناب بکنیم از اینکه بخوایم وارد اون بحثا بشیم. یادتون نره که صدای رفتار شما همواره بلندتر از حرفهایی هست که میزنید. نکته چهارم، mind your words. هر چقدر که بیشتر صحبت بکنید، ارزش صحبت کردنتون کمتر میشه. هر چقدر که بدونید که کجا مکس بکنید، کجا حرف نزنید، کی شروع کنید به حرف زدن، این باعث میشه که آدما شما رو جدی بگیرن و بخوان که به حرفای شما گوش بدن و برای شما احترام بیشتری قائل باشن. اگر کمتر حرف بزنید، خودتون رو از اشتباهات ناشیانه به دور نگه می‌دارید. بسیاری از مردم شروع می‌کنن به حرف زدن‌های متوالی و پی‌درپی و کلی جزئیات راجع به زندگیشون میگن، در صورتی که اصلا ضرورتی نداره. همچنین یادتون باشه که اجتناب بکنید از قول‌هایی که الکی بخواید به بقیه آدم‌ها بدین، چون این فقط باعث میشه که اگر نتونید اون قول‌ها رو برآورده بکنید، ارزش و اعتبار خودتون رو پایین بیارید. پس یادتون باشه که هر حرفی رو که میزنید به جا حرف بزنید و اون کلماتی که به کار میبرید هدفمند باشه. از سکوت استفاده بکنید در مکالمات خودتون. هر جایی که نیاز هست شروع به حرف زدن بکنید. نکته پنجم، cultivate confidence. این به این معنا هستش که از شکست‌ها و ناکامی‌های خودتون نترسید. برید تو دل حادثه و اجازه بدید که حتی شکست بخورید. اجازه بدید که با مشکلات مواجه بشید. این مواجه شدن با مشکلات اگر که باعث غلبه بر یه سری مشکلاتی بشه، اون وقت این در گذر زمان باعث میشه که شما باور بیشتری نسبت به خودتون پیدا می‌کنید و سپری کردن مشکلات و موانع گذشته باعث رشد اعتماد به نفس در شما میشه. پس گوش به حرف آدمایی که میگن که نرو جلو
جلو نمیتونی، از پسش بر نمیای نکنید و خودتون از خودتون این شانس رو نگیرید و خودتون از خودتون رو محروم نکنید که بخواید شجاعت و اعتماد به نفس بیشتری رو با غلبه بر مشکلات بیشتری به دست بیارید. در واقع هر چقدر که از پس مشکلات بزرگتر و بیشتری در طی زندگی بر بیاد، باور درونیتون به خودتون بیشتر میشه و این در گذر زمان باعث افزایش اعتماد به نفستون میشه. اجازه بدید که موفقیت‌های کوچک باعث بشه که ارزش بیشتری خودتون نزد خودتون پیدا بکنید و این باعث بشه که اعتماد به نفستون بارور بشه و بخواید که جلو برید و هی در زندگی با موانع مختلفی روبرو بشید. اجازه بدید که هر پیروزی به شما شجاعت غلبه بر مشکلات و موانع پیش رو بده. در واقع از نظر روانی قدرتمند بودن فقط به این بر نمیگرده که شما با دیگران چطوری برخورد میکنید، بلکه اینکه شما با خودتون چطوری برخورد میکنید بسیار اهمیت داره. نکته ششم، hire your enemies، یعنی اینکه دشمنان خودتون رو استخدام بکنید. چیزی که خیلی اهمیت داره و باید بهش توجه بکنید این هستش که نباید اعتماد تام و کامل به عزیزانمون و دوستانمون و کسایی که خیلی بهشون اعتماد داریم داشته باشیم. در واقع ما خیلی وقتا چشممون رو میبندیم روی مسائل و مشکلاتی که عزیزانمون، آدمای نزدیک زندگیمون برای ما به وجود میارن، ولی درست زمانی که فکر میکنید خیلی به آدم‌ها اعتماد دارید، همون زمانی هستش که اینا میان از پشت به شما خنجر میزنن. به جای اینکه سعی بکنید که اشتباهات افراد مورد اعتمادتون رو نبینید و چشمتون رو روی این مسائل بپوشونید، سعی بکنید گستره روابط اجتماعیتون رو زیاد کنید و با آدم‌های دیگه‌ای هم در ارتباط باشید. در واقع برای کارهاتون چه بهتر این هستش که افراد دیگه‌ای رو بیان استخدام بکنید، چون اون وقت این باعث میشه که شما یک ذهنیت بازی نسبت به مسائل پیدا بکنید و اون حالت احساسی که بین شما و فرد عزیز زندگیتون هست دیگه با یه غریبه نیست و راحت‌تر میتونید مسائل رو ببینید، باهاشون در ارتباط بذارید. برای اون فرد این سودو داره که داره برای شما کار میکنه، ولی برای شما اینطوری هستش که شما دیگه درگیر اون احساساتی که وقتی با یه فرد عزیزتون دارید نیستید و خیلی راحت‌تر میتونید مسائل رو از دید بالاتری نگاه کنید. نکته شماره 7، people are selfish. از آدم‌ها انتظار نداشته باشید که خودخواه نباشن. همه آدم‌ها خودخواه هستن. آدم‌ها تمایل دارن به کمک کردن به دیگران وقتی که در ازای اون کمکی که میکنن چیزی دریافت بکنن. یادتون باشه که اگر یک درخواستی از دیگران دارید، از آدم‌های اطرافتون دارید، این فقط مهم نیستش که درخواستتون رو بیان مهربانانه و با ادب کامل بیان بکنید، بلکه اینکه اون فرد در ازای درخواست شما چه چیزی رو اون دریافت میکنه، چه سودی برای فرد مقابل داره، این هستش که اهمیت داره. اگه آدما احساس بکنن که ما به ازای کمکی که به شما میکنن یه چیزی هم دریافت میکنن، یه چیزی هم به اونا میرسه، خیلی بیشتر تمایل خواهند داشت که به شما کمک بکنند. نکته شماره 8، avoid commitment. از تعهد دادن اجتناب بکنید. آدمایی که قدرتمند هستن، درونن و ذاتن و ذهنی قدرتمند هستن، همیشه از تعهد دادن اجتناب میکنن. وقتی شما بیاین وعده وعیدهای الکی به آدم‌ها بدین و وقتی که تیمتون داره روند نزولی رو طی میکنه، شما هم باهاش سقوط میکنید و در واقع به دام اون وعده وعیدهای الکی میافتید. آدم‌هایی که قدرتمند هستن هیچ وقت نمیان قولای الکی نمیدن. در واقع چیزی که برای اونها اهمیت داره در نگاه اول همیشه خودشونه که بتونن خودشونو تو اوج نگه دارن و با وعده وعیدهای الکی خودشونو، ارزش خودشونو در نگاه بقیه پایین نیارن. در واقع آدم‌هایی که از نظر ذهنی و روانی قدرتمند هستن، به جای اینکه بیان تعهد بدن به آدم‌ها، سعی میکنن که اون موضوعی که مشکل دار هست رو از زوایای دیگه نگاه بهش بکنن و راه حل ارائه بدن، ولی خودشونو درگیر این که من این کارو حلش میکنم، من و تیمم تا فلان موقع به شما 100% یک چیزی رو ارائه میدیم، درگیر این چیزا نمیکنن خودشون. البته وقتی که میدونن که جواب نمیده، راه حلا رو خیلیاشو نمیدونن و ممکنه که احتمال سقوط کردن براشون خیلی بالاتر از موفقیت باشه. این بود از ویدیو امروزمون. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. شما به من بگید که کدوم یک از این 16 موردی که بهشون اشاره کردم برای شما جالب‌تر بوده، کدوم یک از اینها رو در وجودتون دارید و کدوم دوست دارید تو خودتون بیشتر تقویت بکنید. خیلی خوشحال میشم که اگر نقدی، نظری دارید برام توی کامنت ها بنویسید. ممنون میشم که دکمه سابسکرایب رو بزنید و تا ویدیوهای بعدی خداحافظ.